کلید تمرین 62. الف. 1. مردم هم آنها را به یکدیگر نشان می‌دادند و هم به آنها می‌خندیدند. 2. هم بردن لاک پشت مشکل بود و هم تنها گذاشتن او. 3. مرغابی‌ها و لاک پشت هم با صلح و صفا زندگی می‌کردند و هم با یکدیگر دوست نزدیک بودند. 4. لاک پشت هم از خشک شدن آبگیر ناراحت بود و هم از رفتن مرغابی‌ها. 5. مرغابی‌ها هم آب را دوست داشتند و هم از لاک پشت خوششان می آمد. ب. 1. به زمین خوردن همان بود و شکستن استخوان پایش همان. 2. چرت زدن همان بود و تصادف کردن همان. 3. سکته کردن همان بود و مردن همان. 4. به وسط خیابان دویدن همان بود و با ماشین تصادف کردن همان. 5. فرو ریختن کوه همان بود و مسدود شدن راه آهن همان.